Welcome to the Farsi speaking church. خوش اومدین به کلیسای فارسی زبان. We have a very new translator for our service today. امروز یک مترجم جدید تازه وارد داریم. It's the first time in our church today, so welcome to you as well. تایم هست، اولین بار هست که اینجا حضور دارن. Thank you. Yeah. This may happen that you come for the first day in the church and you are made to work straight away. شاید اولین بار بیایی و بخوای که تو چرچ خدمت کنی. But today I will be speaking in English. امروز من میخوام انگلیسی صحبت کنم. But then we are going to sing some songs in Finnish later. و همینطور میخوام سرودهای پرستشی رو با فارسی یا با فینیش هم فنلاندی بخونم. But so welcome all of you here in the room and also those who are through internet with us. میگه همه شما خوش اومدین امروز اینجا، همینطور اونهایی که از اینترنت دارن مشاهده میکنن. And now we're going to sing, and this song we sing in Farsi and in Finnish. میخوایم سرود پرستشی رو بخونیم، هم فارسی و هم فنلاندی. We are living in a fallen world. In a world with the sin ruling this world. And one of the symptoms, one of the things that it causes is that we feel lonely.
یک چیزی که احساس تنهایی نه. When Adam and Eve sinned, they cut their relationship with God. وقتی که آدم و حوا در حضور خداوند پرستش میکردن گناه کردن. And then immediately also they cut the relationship between themselves as well. وقتی گناه کردن و اون رابطه بین آدم و حوا و خدا شکسته شد. Imagine this, they were the only two people in the world. عجیبه که میگه فقط 2 نفر در دنیا وجود داشتند. And God had created Eve for Adam so that he would have companion. خدا وقتی آدم و حوا رو خلق کرد حوا رو برای آدم خلق کرد. So that Adam would not be lonely. تا آدم تنها نباشه. But when sin came, they both became lonely. ولی گناه اونها رو هر دوتاشون رو تنها کرد. And after that, every one of us, we feel somehow loneliness. و بعد از اون تک تک ما هر کدوم از ما دیگه احساس تنهایی داریم میکنیم. So often we feel that nobody understands me. چون هیچ کسی نمیتونه میگه ما رو درک کنه. Nobody really loves me. هیچ کسی نمیتونه ما رو احساس کنه. In this entire universe, I'm alone. توی کل این عالم، توی این دنیا من تنها هستم. And all this is because of sin. به خاطر اینکه همه اینها به خاطر یک گناه هست. Sin separates us from God. گناه ما را از خدا جدا کرد. And sin separates us from each other. و همینطور گناه ما را از هر کدوم از تک تک ما فاصله انداخت. گناه ما را جدا کرد. What is the medicine? What is the cure for this? مدیسن واقعا این درمان، این دارو برای این چی هست؟ It is not falling in love with somebody. It is not getting married and finding a wife or husband. مثل همون ازدواج بین زن و مرد که اونها رو به هم میرسونه. The answer and the medicine is finding relationship with God. و داروی این همون رابطه بین ما و خداوند هست. Jesus Christ is our only true friend. آمین. فقط عیسی مسیح هست که میتونه این رابطه شکسته رو دوباره برقرار کنه. And with this, let us confess now. اجازه بدیم که با هم دیگه این متن رو به من روی کن و مرا فیض ببخشا، زیرا که بیکس و ستم دیدم. تنگی های دل من بسیار گشته، مرا از مشقت هایم برهان. ستم دیدگی و رنج مرا ببین و همه گناهانم را بیامرز. آمین. آمین. خوشا به حال آن که عصیانش آمرزیده شد و گناهانش پوشیده گردید. خوشا به حال آن که خداوند خطایی به حسابش نگذارد و در روحش فریبی نباشه. هنگامی که خاموشی گزیده بودم، استخوان‌هایم میپوسید، از ناله‌ای که تمام روز برمی‌کشیدم. زیرا دست تو روز و شب بر من سنگینی میکرد. تراوتم به تمامی از میان رفته بود، بسان رطوبت در گرمای تابستان. سلا. آنگاه به گناه خود نزد تو اعتراف کردم و جرمم را پنهان نداشتم. گفتم عصیان خود را نزد خداوند اعتراف خواهم کرد و تو جرم گناهانم را عفو کردی. سلا. Amen. Now, if there are any children still here, now is the time for the Sunday school. No, not you. اگه بچه‌ها میگه اینجا هستن میتونن برن برای Sunday school. پلی رو اتاق بازی.
Okay, today we are going to look at the Gospel according to Luke. امروز میخوایم با هم دیگه کتاب لوقا رو بررسی کنیم. Chapter 10. باب 10. Luke was not a Jew. لوقا میگه یهودی نبود. Like almost all the others who wrote the Bible, they belonged to the Jewish nation. مثل بقیه که کتاب مقدس رو نوشتن از یهودی هستن. But Luke was from Greece. و لوقا از گریس بود، از یونان. A couple of weeks ago, Shuruz was teaching us and saying that Luke was the loved doctor, medical doctor. و لوقا دکتر بود. همونطور که Shuruz was teaching a couple of weeks ago. واعظین اینجا همونطور که میگه couple of weeks 2 هفته پیش یکی واعظی دربارش گفته بودن. Luke wrote down some of the discussions that you will not find in other parts in the Bible. لوقا یه قسمت‌هایی رو میگه تو بایبل نوشته که نمیتونی توی 3 تا انجیل دیگه پیدا کنی. And today we are going to look at one of the most well-known discussions. It is this about Good Samaritan. و امروز میخوایم اون قسمتی رو با هم دیگه نگاه کنیم، مخصوصا که در مورد سامری نیکو هست. This Samaria Niku, Good Samaritan, it has become a concept. سامری نیکو از It is in many languages you can say that somebody is a Samaria Niku. میگه سامری نیکو زبانهای دیگه شناخته شده هست. If somebody is helping another person, you can say that you are Samaria Niku. میگه وقتی که یکی رو کمک میکنه میگن این سامری نیکوست. And this is when somebody is helping without expecting to get something back. یک بدون هیچ توقعی میگه اون نیکویی رو یا اون خوبی رو، اون کمک رو انجام میده. Even here in Finland you can find organizations with the name of Samaria Niku. میگه توی فنلاند همچنین میتونی یه ارگانیزیشن، یه سازمانی هست که به اسم سامری نیکو هست، میتونی پیدا کنی. There are houses which have a name, the house of Samaria Niku. و همینطور هاوسز، خانه‌هایی هست که نوشته سامری نیکو. So it is a known concept, the Samaria Niku. و یک چیز نام شناخته شده. And it may be that not all Finnish people know where it comes from. و شاید فقط اینکه فینیش پیپل، فنلاندی ها اینو داشته باشن. But after today, learning today, you can tell them where it comes from. بعد از امروز میدونی که این از کجا اومده میاد. Because now you will know. بعد شما متوجه میشین، این رو میدونین، میفهمین، یاد میگیرین. Okay, Farsi. روزی یکی از معلمین شریعت آمد و از راه امتحان از او پرسید: ای استاد، چه باید بکنم تا وارث زندگی ابدی شوم؟ Many of the discussions that Jesus had, they were like he was arguing with people. اکثرا میگه خیلی از اون موقع‌هایی که عیسی مسیح با شاگردانش صحبت میکرد، با افراد مختلف کار و بحث یا بحث میکرد با اونها. Yeah, and this is sometimes when you are arguing, you are not really having an honest discussion. بعضی موقع میگه ریلی تو بحث ها نبود. When you're arguing, you're not really wanting to learn something from the other person. نمیتونی واقعا یه چیزی رو از اون بحث یاد بگیری. When you're arguing, you are not even trying to understand. و
نمیتونی ترای کنی یا سعی کنی که بفهمی. And this seems to be the case here as well. و این یکی از همون کیس ها هست که this person is putting a trap for Jesus so that he would kind of be proved to be wrong. و این شخص یکی از همون ها هست که یه اشتباهی مثل که برداشت اشتباهی داشت. So this man is having a discussion with Jesus. He had one purpose in mind. و این مرد اون بحثی رو که با عیسی مسیح داشت. His purpose was that in the end of the discussion he could say, aha, you were wrong. میخواست بگه که آها تو رونگ هست، تو اشتباه میکنی یا اشتباه کردی. This man was expert in knowing the law. و این مرد جزو معلمین شریعت بود. Yeah, and you know there are those people who know Sharia law really well. میدونی اون افرادی که شریعت رو خوب میدونن. They know all the hadith and all the latest fatwas, and they know all this. همه اون چیزها رو میگه، حدیث ها رو، حرف و حدیث ها رو، اون راه خود در روها رو میدونن. حدیث رو. This man was like that. این مرد یکی از همونها بود. And now he is making the question about the most important matter. و الان این میاد یک خیلی سوال مهمی رو مطرح میکنه. How could I get eternal life? من چطور میتونم به حیات جاودان، حیات ابدی دست پیدا کنم؟ But actually he is not asking how could I get eternal life? نمیگه چطوری میتونم بگیرم. But he is saying what should I do to get eternal life? نمیگه که چطوری میتونم بگیرم، میگه چطوری میشه، چه کار باید بکنم. That means that he believed that he could do something to get eternal life. این توی ذهنش میگه چیزایی رو میدونست که میگه اینها رو انجام بده که بتونه به اون حیات جاودان دست پیدا کنه. He could earn eternal life with his own actions and works. این با اون اعمال خودش این فکر میکرد که مثلا میتونه به اونها دست پیدا کنه. That is natural because he knew the law and law is setting these kind of conditions. میگه خب این طبیعیه که یه سری خب قانون ها هست که مثلا از طریق اون بتونه دست پیدا کنه. And he would like to know now what is the exact borderline in law. When you do this and or you don't do that, when do I get eternal life? این exactly میخواست که واقعا بدونه که این چجوری مثلا میتونه با انجام دادن این مثل این انجام دادن ندادن میتونه که به این دست پیدا کنه. We know that in Islam you cannot be sure about getting eternal life. میگه همینطور ما توی اسلام میدونیم که یه سری قوانین هست که میتونیم به حیات جاودان دست پیدا کنیم. Yeah. And now this person is a Jew and he is asking Jesus, is there certainty somewhere? این حالا مرد یک یهودی هست و داره از عیسی مسیح دقیقاً این رو میخواد سوال کنه. How much do I have to obey? How much? چقدر ما میگه باید این رو چه چیزایی رو انجام بدیم یا چقدر؟ Or how much can I disobey and still get eternal life? من چه کار میتونم بکنم یا چقدر باید یه چیزی رو انجام بدم تا بتونم به یک حیات اون جاودان دست پیدا کنم. عیسی به او فرمود در تورات چه نوشته شده؟ آن را چطور تفسیر میکنی؟ او جواب داد با تمام دل و تمام جان و تمام قدرت و تمام ذهن خود خدای خود را دوست بدار و همسایه‌ات را مانند خودت محبت نما. So Jesus is responding to this man. عیسی مسیح responded به این مرد جواب داد. So this is a legal expert here.
یک قانونی رو یه حکمی رو داره بهش میگه. And so Jesus is answering according to the law. عیسی مسیح با اون قانون با اون حکم داره جوابشو میده. Read from the law and you will find the answer to your question. و میگه قانون رو بخون و به جوابتون میرسی. Read yourself. خودت بخون. Law can be divided into two parts. و میگه لو میتونه توی دو قسمت باشه تو اون قانون. And maybe for this reason law was given in like two stone tablets to Moses originally. شاید به خاطر همینه که میگه خداوند دو تا لوح سنگی رو همون 10 فرمان رو در دو قسمت از طریق موسی فرستاد. There are commandments in the 10 commandments which are defining our relationship with God. 10 فرمان برای relationship رابطه با خداوند. And then there are laws which are defining our relationship with people. و همینطور منظورش اینه که 5 تا از 10 تا فرمان برای رابطه با خداوند هست و 5 تا فرمان برای رابطه با تو جامعه برای یکدیگر برای مردم هست. And you can see that this man gives an answer from the Bible which has two parts. به خاطر همین این جوابی که داده دو قسمت هست از بایبل، از همون کتاب مقدس. He knows that in the law of Moses it is said this that love God and love your neighbor. میگه که این میدونست که خدای خودت رو دوست داشته باش و قانون دوم این که همسایه خودت رو محبت کن. Do you notice the purpose of the law is not to submit. شما میدونی که این قسمت‌هایی از این قانون But the purpose is to love. پرپس برای دوست داشتن هست، برای محبت کردن. To have a relationship with God and relationship with your neighbor. برای ایجاد رابطه با خدا و ایجاد رابطه با یکدیگر، با اطرافیان. Relationship with God is the highest purpose or the most important thing. رابطه با خداوند یکی از مهمترین، بالاترین این قانون ها، این حکم ها هست. Love God from your whole strength. خدای خودت رو با تمامی جان دوست داشته باش. And then secondly, love your neighbor as yourself. و دومی همسایه خودت رو مثل خودت دوست داشته باش. No more law is needed. دیگه قانون دیگه رو نیاز نداریم. This has everything in it. این همه چی تو این گنجانده شده، همه چی تو این هست. Sometime in past years when in our class we were studying the 10 commandments. یه موقع‌هایی میگه ما این 10 تا فرمان رو پاس میکنیم یا میگذرونیم، انجام میدیم کلاساشو. One person in our church was saying that 10 commandments is too little. We need much more commandments. و یکی برمیگرده میگه که این 10 تا فرمان خیلی کمه، میشه مثلا خیلی بیشتر باشه. At least 500 commandments are needed. مثلا 500 تا فرمان قانون میشه باشه. I'm disappointed only 10. این فقط میگه خلاصه شده توی 10 تا فرمان. But now look, it is only 2. الان فقط این قسمت لوقا داره به 2 تا مثلا تو این اشاره میکنه. The law of God is really simple. و قانون حکم دوست داشتن خداوند میگه خیلی ساده هست. Jewish people wanted to make these extra rules and they made many rules. ولی مردم یهودی میخواستن خب کارهای دیگه رو، قانونهای دیگه رو انجام بدن یا داشته باشن. But this is the law of the Bible. ولی این قانونیه که در بایبل هست. عیسی فرمود درست جواب دادی.
این کار را بکن که زندگی خواهید داشت. اما او برای اینکه نشان دهد آدم بی‌غرضی است به عیسی گفت همسایه من کیست؟ So Jesus answers to this man that, okay, you answered correctly, just do that, and that you're okay. دیگه عیسی مسیح گفت اوکی درست جواب دادی، این دوتا رو انجام بده و همه چی اوکی هست. This man's problem was not that he would not know what the law says. The problem was to fulfill it. میگه این مرد نه اینکه خبر نداشته باشه که از قانون از اون فرمانهای الهی، میخواست که ببینه که چیکار باید انجام بده، چیکار باید بکنه. When there are only two laws left and you cannot keep them, you feel really disappointed. فقط دو تا قانون هست که میتونی اون دوتا رو میگه انجام بدی و حیات رو داشته باشی یا نجات داشته باشی. Think about it. Adam and Eve, they had only one rule. آدم و حوا فقط یه دونه قانون داشتن. And they failed to keep it. اونم نتونستن واقعا حفظ کنن. And now with two rules, this man realizes that he is not able to keep them. الان این مرد میگه که این دوتا پس چجوری میتونه خب منو حفظ کنه، منو نجات بده. This is the point where explaining begins. این رو میگه داشت به اون explain میکرد، شرح میداد، توضیح میداد. Then you start to say that, okay, but you cannot keep this all the time, and maybe not all of these two commandments, and so forth. اوکی میگه خب درسته، شاید مثلا نتونی یه موقعی اینا رو انجام بدی یا نتونی اینها رو رعایت کنی، یه موقعهایی داشت سعی میکرد اینها رو بگه، صحبت کنه. What about the exceptions, special circumstances? What about مخصوصا در مورد ختنه، قانون ختنه. What about discount? Maybe 10% discount from this. مثلا شاید مثلا 10% این باشه. Yeah. What about if I'm in bad mood, do I still have to keep this? و چه چیز در مورد مثلا بد مود، مثلا من شاید تو مود بد باشم یا حال خوبی نداشته باشم. What about if I'm sick? و چه چیز مثلا در مورد که من مثلا مریض باشم. What about if somebody else did wrong first? یا شاید برای یک کس دیگه، یه شخص دیگه که خطا کرده باشه. What about if I didn't know? مثلا یا شاید چیزی که من نکرده باشم یا نفهمیده باشم. Somebody else was misleading me. شاید کسی دیگه منو هدایت کرده باشه. You have to understand that my starting point was very poor and difficult. Like, my home was very difficult and poor family and hard life. You have to understand. میگه شاید مثلا من از یه خانواده مثلا خیلی فقیر بودم یا یه جای بزرگ شدم که شاید خب درکش خیلی سخت باشه یا فهمیدنش خیلی سخت باشه. Okay. This man is now thinking that, این مرد داشت این فکر میکنه maybe I love God, all right. شاید خب I love God، من خدا رو دوست دارم. And even if I don't, nobody can see that. ولی حتی کسی نتونه این رو متوجه بشه یا ببینه. But loving my neighbor, somebody might have seen that I have not done that well. یا اگه سخته مثلا یه نیبر یا همسایه خودم رو شاید مثلا من بتونم بپذیرم یا دوستش داشته باشم. Somebody might accuse me that I failed. یا یک کسی که به من یه اذیت کرده یا منو آزرده. And now this man is trying to maneuver and he says, well, who is my neighbor? و این داشت میپیچون، به قول خودمون داشت این مرد میخواست بپیچونه یه چیزایی رو که خب حالا مثلا نیبر من، اون همسایه من کی هست.
surely the difficult people are not my neighbor. مثلا شاید خب افراد مختلفی همسایه من باشه یا چه کسی میشه همسایه من خونده بشه. Now, Jesus does not answer with one sentence. میگه عیسی مسیح توی یه دونه جمله جواب نداد. When the man is asking, who is my neighbor, Jesus answers with a story. اون پرسید همسایه من کی هست و عیسی مسیح به یک داستان اشاره میکنه. عیسی چنین جواب داد: مردی که از اورشلیم به اریحا میرفت به دست راهزنان افتاد. راهزنان او را برهنه نمودند و لت و کوب کردند و به حال نیمه مرده انداختند و رفتند. Okay. Now, when there's a story, you have to listen carefully. این میگه داستان رو باید کیرفولی، باید با احتیاط این رو یه مقدار گوش بدیم. That means that the answer is hidden in the story. چون میگه جواب تو همین متن گنجانده شده. And then it is the task for you to find out who is my neighbor from the story. و شما میتونین از داخل این داستان متوجه بشین که همسایه شما کیست، چه کسی هست. And the story starts with there was a man, somebody, just nobody. میگه داستان از یک مردی اینطوری شروع میشه که یک کسی شروع میشه، یک شخصی. We don't know anything about this man. ما هیچ چیزی درباره اون مرد نمیدونیم. We only know that he was traveling in Israel. فقط میدونیم که اون یک شخص مسافری بود در اسرائیل، در اون منطقه. And he was taking this dangerous road. و از یک مسیر خطرناکی میگذشته. Where there is no water, no shelter. و اونجا هیچ آبی یا غذایی یا پناهگاهی نبوده. And there are thieves and robbers. و اون به دام راهزنا افتاده بوده. And do you notice Jesus is describing this man? He becomes unconscious, he's beaten, he doesn't speak, nothing. عیسی مسیح درباره این مرد صحبت نمیکنه که چجوری زخمی شده یا چجوری صدمه دیده، اینا رو اشاره نکرده. If you ask him, he does not respond because he is knocked out. میگه اگه از اون میپرسیدی نمیتونسته جواب بده چون بیحال افتاده بوده یا بیهوش افتاده بوده. So you don't know his language. و شاید لنگویجش رو، زبانش رو نمیدونستی. He has no clothes. The clothes have been stolen. و لباساش هم حتی میگه دزدیده بودن، تو بر تن نداشت هیچ لباسی. So you don't know whether he is poor or rich. شما نمیدونی که اون ریچ بود، پولدار بود یا فقیر بود. You don't know if his clothing is Jewish or foreign or who he is. و از لباساش که نبود نمیتونستی تشخیص بدی یهودی هست، خارجی هست، کجایی هست. He's just a human being. فقط یک انسان بود. This is what the neighbor is like. این میتونه همون نیبر، همون همسایه‌ای باشه که ما داریم صحبتشو میکنیم. Anybody is your neighbor. هر کسی میتونه همسایه شما باشه. Now, if اگر we would be in this situation, we would be watching, do I know this person? اگه تو میگه تو اون سیچویشن، تو اون موقعیت نگاه کنی ببینی این میشناسم یا این شخص کی هست. I know یا کیه میشناسم. You know, when there is a disaster somewhere in the world, it is in the news, there has been a disaster. مثل اینکه یا بلایایی مثلا مثل که اتفاق افتاده براش. Here in Finland, they are telling in the news there were no Finnish people involved. میگه در فنلاند بهش میگیم که هیچ فنلاندی که تو دنیا نیست یا یه همچین چیزی. They might say 10 people were injured, but there were no Finnish people among them. میگه مثلا 10 نفر بوده ولی مثل که فنلاندی نبوده.
that means that it doesn't matter. بس مهم نیست، اگه فنلاندی است بس مهم نیست. It was not one of us. بس یکی از ما نیست، نبوده، نیست. So مهم نیست. this is how we are thinking, you know, our nearest, our neighbors. ما این رو برای اون شخص نزدیک یا همسایه‌مون احساس میکنیم. But now this man, we don't know if he is one of us or not. و الان این مرد نمیدونستیم که یکی از ما هست یا نه. Okay. اتفاقا کاهنی از همان راه می‌گذشت، اما وقتی او را دید از طرف دیگر جاده رفت. همچنین یک لاوی یا خادم کاهن به آن محل رسید و وقتی او را دید از طرف دیگر عبور کرد. So the story continues like this. و داستان ادامه پیدا میکنه مثل این. And we may ask, what kind of people love their neighbors? What kind of people? Who are the good people? کدوم what kind of people? کدوم مردم میتونن همسایه‌شون رو دوست داشته باشن؟ And Jesus is telling us that there were two good people who were walking on that road. عیسی مسیح میگه دو تا شخصی که از اون راه میگذشتند، good people، آدم‌های خوب. They were religious persons, these two. Men of religion. دو تا آدم مذهبی. Mm-hmm. Religion people. They were Jewish religious people. آدم‌های مذهبی یهودی یا فارسیان. In Islam, we could say that there was the leader of the mosque and the one who is shouting at the prayer call. که توی اسلام میگیم که یکی یا مثل که امام جمعه یک مسجد یا شخصی که داره مثلا توی مسجد اون اذانگو هست. Or in Christian church there was a pastor and the communion assistant. یا توی کلیسا کشیش یا اون شخصی که داره مثلا خدمت میکنه، شماس هست، کمک کشیش. They were walking on the road and they did not dare to stop. از اون راهی که اون شخص افتاده بود گذشتن ولی اصلا استوب نایستادن، توقف نکردن. They realized this is a dangerous place. اونها فکر کردن، احساس کردن که یک جای خطرناکی هست. Better to go quickly. بهتره که زود رد بشیم و بریم. And in the religious way of thinking, if this man is dead, touching him would make me unclean. میگه و آدم‌های مذهبی اینطوری احساس میکنن که من شاید الان برم به اون شخصی که افتاده اونجا دست بزنم، شاید منم آلوده بشم، نجس بشم و اینطور احساس میکنم تو خودشون. And if I become unclean, I have to wait in quarantine many days, like after COVID. مثل کووید مثلا من آلوده بشم و یه چند روز رو قرنطینه بشم تا بیام پاک بشم. This is a difficult situation. و این خیلی موقعیت سختی هست. Better just to hurry up and و go. بهتره که رد بشم و برم. They had a good reason not to help. و دلیل خوبی میگه برای خودشون میشه ممکنه داشته باشن برای رد شدن. Surely everybody will understand that they had to go on. و everybody، هر شخصی میتونه خب این رو بفهمه که آره اوکی این کار درستی انجام داده. پس از آن یک مسافر از قوم سامری به او رسید و وقتی او را دید دلش به حال او سوخت. Now comes the surprise of the story. میگه الان یه قسمتی سورپرایز از داستان هست که میرسیم به اون. There comes one person who is from Samaria. و الان یک شخصی داره میاد از سامره. The people of Samaria, they lived in the area looking from Jerusalem towards Syria. میگه سامره یه قسمتی هست که مثلا از اورشلیم به سمت سیریا، به سمت سوریه. About 500 years before this, the Babylon kingdom took people as prisoners
from Israel. میگه 500 سال قبل از اونجا بابلون، پادشاه بابلون اومده بود اینا را به اسارت گرفته بود. And like many rulers, he wanted to then mix the nation. اینها میگه یک جماعت میکسی بودن بین یهودی ها و غیر یهودی ها. And so he brought some Babylonian people to live in close to Jerusalem instead. و از بابلون، از بابل یه سری افراد رو آورده بودن و در اونجا ساکن کرده بودن. And so they became a mixture of nation, Babylonian and Jewish people mixed. و اونجا اینها یک قسمت که ساکن بودن نژاد میکسی بودن، از بابلون، از بابلی ها و از اسرائیلی ها با هم میکس شده بودن، اون منطقه زندگی میکردن. And for Jewish people, these mixed people, they were worse than any foreigners. و میگه برای مردم یهودی اونایی که میکس بودن یک مردم طرد شده بودن، یک طرد شده نجس حساب میشدن اونها. So for 500 years they have hated, Jewish people had hated these Samaritan people. سالیان درازی بود که از اونها نفرت داشتن، از اون مردم سامره، این اسرائیلی ها، از یهودی ها، از اونها نفرت داشتن. And maybe you can understand this. شاید بتونین این رو متوجه بشین، بتونین درک کنین. Maybe in Iran, in Afghanistan, there are also people groups within your country who are hated. نه، اما مثل اصلا شاید افرادی که توی ایران یا افغانستان اومدن یا ساکن شدن. Now, this Samaritan is coming to the place. این سامریه این حالا از اون منطقه داره میاد، از اون شهر یا از اون سامره داره میاد. And he's looking at the man on the ground, he's looking and he's feeling. و اون شخص سامری داره اون شخص رو میبینه و دلش به حالش میسوزه. Being from Samaria and now traveling in Jewish area, he is already in danger, this Samaritan man. و این از سامریه داره حالا به سمت این قسمت یهودی نشون داره میاد. خب میگه یک واقعا راه دنجورس خیلی خطرناکیه. And now he's taking one risk more and he stops and he helps. حالا داره یه ریسک دیگه میکنه و میخواد اونجا بیسته، توقف کنه و به این کمک کنه. Why does he do that? چرا این رو داره انجام میده؟ He's thinking, I could be that man. اون میتونست این فکر رو بکنه که این مرد خوبی نیست، این آدم بدیه. It could be me instead of him there lying on the ground. شاید مثلا من میتونستم به جای اونجا باشم، افتاده باشم، زخمی شده، بیحال. نزد او رفت، زخمش را با شراب شست و بر آنها روغن مالید و بست. بعد او را برداشته سوار چهارپای خود کرد و به کاروانسرای برد و در آنجا از او پرستاری کرد. So he's helping him with his wounds. حالا این داره به اون کمک میکنه، زخمهاش رو پیچیده مرهم گذاشته. He is stopping the bleeding by putting bandages. با بانداش یا با حالا دستمالی زخمهای اون رو میبنده. So that the man on the ground would not die. و تا اون شخصی که اونجاست نمیره، تا بتونه اون رو نجات ببخشه. Then he lifts the man on his donkey. و اون شخص رو برمی‌داره و روی اون الاغ خودش، اون که پیشش بوده، سوار میکنه، میذاره. Which means that he is now making a very slow journey because he's not riding, he's walking. چون نمیتونسته راه بره تا به یک سفرش ادامه بده، به یه مکان امنی اونو برسونه. And he comes to the city of Jericho. City of Jericho، از اون شهر Jericho.
دریها. Dariha. Okay, Dariha. Okay. دریها. Now think about it. How does it look? حالا این رو در موردش فکر کنین، این چطوری دیده میشه؟ When the Jewish people in the city, they see this man coming. اون جوش پیپل، اون مردم اسرائیل عبری دارن نگاه میکنن که این مرد داره میاد. They see that this man, he is Samaritan. The hated, despised Samaritan. و در حال حاضر میبینن که این یک سامری هست که خب ازش نفرت دارن. They see it from his clothing. چون از اون لباس هایی که خب اون موقع اون شخص میپوشیده، مثل که خب تشخیص میدادن مثلا این سامری هست. And he's coming with a man who looks dead on the donkey. و اون شخصی که میگه روی الاغش بوده، خب تقریبا مثل نیمه مرده، نیمه جان بوده. What has he done to that man? چه چیزی اتفاق افتاده به اون مرد، به اون شخص؟ It takes only one person in a crowd to shout, he has killed him. شاید مثلا یکی فکر کنه که این رو کشته. Think about what kind of risk he took when he came to the city with his man. فکر کنین ببینیم مثلا چه ریسکی این کرده که مثلا این کار رو انجام داده، این شخص رو برداشته. He is really putting his life at risk. And he's ready to sacrifice his life for this man. واقعا ریسک کرده و خودش رو قربانی اون شخص کرده. This is loving your neighbor. این همون محبتیه که ما میتونیم به اون همسایه خودمون داشته باشیم. روز بعد 2 سکه نقره در آورد و به صاحب کاروانسرا داد و گفت از او پرستاری کن و اگر بیشتر از این خرج کردی وقتی برگردم به تو میدهم. And he is paying for this man. همینطور داره پرداخت میکنه یه هزینه رو برای این شخص. He is taking responsibility of him. تا از این پرستاری بشه، مراقبت بشه. Till the end he is caring for him. تا موقعی که این بتونه اون سلامتیش رو به دست بیاره. Life would be wonderful if we had this kind of people here. زندگی میتونست خیلی wonderful، خیلی قشنگ، جالب باشه اگه مثل این میشد، آدم های مثل این شخص داشته باشه. به عقیده تو کدام یکی از این 3 نفر همسایه آن مردی که به دست دزدان افتاد به حساب می آید؟ جواب داد آن کسی که به او دلسوزی کرد. عیسی فرمود برو و مثل او رفتار کن. Now Jesus is asking the question from this expert of law. الان عیسی مسیح داره یک سوالی رو از این شخص میکنه. Who in the story did what the law requires? در این داستان چه کسی اون شخص رو میگه محبت کرد؟ And he is ready to answer, it was that Samaritan, and he cannot even say it. میگه خجالت میکشید که بگه که این شخص سامری این کارو کرد. It was that man who did nice things. این شخص کار نیکو رو انجام داد. چندشش میشده، یعنی اصلا هستش از شرمش میشده بگه که این سامری این کار رو انجام داده. And then Jesus says, do the same. عیسی مسیح گفت همین کار رو مثل این رو انجام بده. And the man is left speechless. He has no answer to this. و مرد بدون هیچ جوابی رد شد، رفت. He knew that he could not do that. This expert of law, he could not do the same. میگه مثل این رو انجام نده. At least not all the time. نه همیشه، میگه لااقل. Maybe never. شاید هرگز. And so you see the conclusion from this is that I cannot
save myself. شاید اینطوری بگیم که من نمیتونم درک کنم این رو که بگیم شاید من نمیتونم جان خودم رو سیو کنم یا حفظ کنم. If I'm somebody in this story, I'm like the priest and the Levite who passed by. اگه من شخصی بودم تو این داستان شاید مثل اون شخص پریست اون مذهبی بودم که از اونجا رد می شدم بی تفاوت. If I'm really honest, sometimes I'm like those robbers. میگه شاید یه موقعی مثل اون راهزن می بودم. I'm not the good Samaritan. من اون سامری نیکو نیستم. Maybe sometimes, at best moments, I'm like the innkeeper who was housing the victim. میگه sometimes شاید یه موقع‌هایی sometimes when I'm at my best, when I do really something good, I'm like that. موقع‌هایی که مثلا من حال خیلی خوبی دارم یا احساس خوبی دارم یا بهتری میکنم. Well, I have a suggestion for you. من یک I have just an idea. فکر ایده دارم برای شما. What about if you were just the victim? اگه شما مکتوب بودین مقتول ویکتور the man on the ground who was beaten unconscious. اگه شما اون شخصی بودین که در اون کنار جاده افتاده بودین. What about being just him? چه You could be him. اگه بودی چه حسی داشتی؟ In your life you have many wounds. در زندگی شخصی خودت زخم‌های زیادی داری. And you cannot help yourself. نمیتونی به خودت کمک کنی. We are nobodies. ما هیچ کس نیستیم یا nobody هیچ کسی نیستیم. But there is one good Samaritan. ولی اونجا یک سامری نیکو هست. The one who is sacrificing his life for yours. شخصی که خودش رو داره قربانی میکنه فدا میکنه برای شما Who is curing your wounds. و اون زخمهاش رو مرهم میذاره زخمات رو مرهم میذاره. The one who is ready to carry you. اون شخصی که آماده شما رو کری کنه شما رو حمل کنه شما رو به دوش بکشه. And bring you to the church. شما رو به کلیسا بیاره. Which is like the inn. چه چیز؟ The hotel. مثل هتل یه جایی بیاره مثل هتل یا مسافرخونه کری کنه حمل کنه بیاره. And he cares for you till the end. و تا آخر از شما مراقبت کنه مواظبت کنه پرستاری کنه. And maybe then when we become stronger, و شاید تا اون یه مقدار قوی تر بشه we can become the hotel keepers of that story. و بتونه هتل کیپر اون نگهبان هتل رو. And in the church we are caring for our brothers and our sisters. و تو همین چرچ ما هم داریم مراقبت میکنیم از برادرها و خواهرها. And in this way we see that the church is not really a place of strong people. اینجا میگه که کلیسا برای افراد زورمند و افراد قوی نیست. برای منظور کلیسا میگه برای افراد زخم دیده افراد شکسته دل هست. Church is not even a place of good people. و همینطور کلیسا برای افراد خوب نیست برای افرادی که فکر کنن مثلا دیگه نیکوکار هستن یا نیازی به هیچ نجات دهنده یا چیزی ندارن. But the church is like a hospital.
کلیسا مثل یک بیمارستان هست. where many people feel that their heart is bleeding. افراد زیادی در قلب‌هاشون احساس غم دارن یا احساس زخم، دلشکستگی. So today as well I invite you to the Lord's table. امروز از شما دعوت میکنیم که به جایگاه لورد تیبل به عشای ربانی بیایید. Where Jesus is serving us. و عیسی مسیح سروینگ است، ما رو خدمت میکنه. He is giving his body and his blood. اون بادیش و بدنش رو و خونش رو برای ما داده. And now we are going to confess our faith. و میخوایم الان این رو اعتقادنامه رو با هم دیگه بخونیم. ما ایمان داریم به یک خدا پدر قادر مطلق، خالق آسمان و زمین و همه چیزهای دیدنی و نادیدنی. ما ایمان داریم به یک خداوند عیسی مسیح پسر یگانه خدا، مولود از پدر، پیش از خلقت جهان، نور از نور، خدای حقیقی از خدای حقیقی، مولود و نه مخلوق، همزاد با پدر، توسط او همه موجودات خلق شده، به خاطر ما انسان‌ها و برای نجات ما وی از آسمان نزول کرد و از روح القدس مریم باکر جسم گردید و انسان شد. در دوران حکمرانی پنتیوس پیلاتوس به خاطر ما مصلوب شد، رنج کشید و دفن شد. در روز سوم در حسب کتب مقدس از مردگان قیام کرد و به آسمان ها صعود نمود. وی بر دست راست پدر نشسته است و مجددا با جلال ظهور خواهد کرد تا مردگان و مردگان را داوری کند. ملکوت او را انتهایی نیست. ما ایمان داریم به روح القدس، خداوند و حیات بخش، صادر شده از پدر و از پسر، در کنار پدر و پسر. او باید پرستیده و تجلیل شود. او توسط انبیا سخن گفته است. ما ایمان داریم به یک کلیسای جامع، مقدس و رسولی، برای آمرزش گناهان به یک تعمید معترفیم. ما منتظر قیام مردگان و حیاتی که در جهان آینده خواهد آمد هستیم. آمین. Then during the next song we are going to collect the offering. سرود بعدی رو با هم دیگه. بر طرز هر قدرت تویی،
اول تویی آخر تویی نور تاریکی های من عیسی مصلوبم تویی صلیب تو تخت تو شد تا بر آن بنشینی پادشاه تا اشکال سازی عشقت را بر روی کوه جلجتا پادشاهان جان میگیرند تا سلطان عالم شوند شاه ما جان خود بداد تا سلطان قلبم شود صلیب تو تخت تو شد تا بر آن بنشینی پادشاه تا اشکال سازی عشقت را بر روی کوه جلجتا پادشاهان جان میگیرند تا سلطان عالم شوند شاه ما جان خود بداد تا سلطان قلبم شود. Please receive the blessing. Okay. Herra siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra kääntäköön kasvonsa sinun puoleensi ja antakoon sinulle rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen. آمین. خداوند شما را برکت دهد و حفظ کند. خداوند روی خود را بر شما عیان کند و بر شما رحم کند. خداوند روی خود را به سوی شما برگرداند و به شما آرامش عطا نماید. به نام پدر، پسر و روح القدس. آمین. Amen. Sitten lauletaan. Then we're going to sing one more song. یه دونه سرود دیگه با هم بخونیم. بیایید با هم یک نفس یک صدا بپرستیم نام عیسی را محبت خدا فیض عظیمش را بخشید حیات نو در عیسی او چشمه حیات شادی قلب پاک مسیح است نام خدای ما بیایید با هم یک نفس یک صدا بپرستیم نام خدا را آیید خوانیم دست زنیم بپرستیم نام خدا را او شایسته حمد و پرستش است هللویا بر عیسی آیید خوانیم دست زنیم بپرستیم نام خدا را او شایسته حمد و پرستش است هللویا بر عیسی Yhdessä laulamme edessä Herramme, ylistys Jeesus nimellesi. Uuden elämän sain Jeesus armostasi, kuinka suuri on rakkautesi. Hio sydämeni, lähde elämäni, Jeesus on nimi vapahtajan. Yhdessä laulamme edessä Herramme, ylistystä Jeesukselle. Tulkaa laulamaan yhdessä, ylistäkäämme Jumalamme. Hänen kunnia, kiitos ja ylistys on, halleluja Jeesukselle. Tulkaa laulamaan yhdessä, ylistäkäämme Jumalamme. Hänen kunnia, kiitos ja ylistys on, halleluja Jeesukselle.